میبینیم که بر ضد منافع ایران تحریکاتی شعارهایی میشنویم که این به گوش ایرانی ناآشناست. هیچ ایرانی حقیقی یک همچین شعاری نمید. ولی ما این شعارها رو شنید، تعجب کردیم، تأسف خوردیم، بلکه قصه هم خوردیم که چطور میشود یک نفر اسمش ایرانی باشد ولی شعاری بدهد که مستقیما به وسیله خارجی به او دیکته شده، ولی پرده ها بالا رفت، ماسک ها عقب رفت، افراد شناخته شد، حالا این افراد در هر مقام و منزلتی که باشه اینا شناخته شد. صفوف ایرانی باید از هم جدا. 80 میلیون جمعیت مطمئن هستم که 29 میلیون و 900 خورده هزار نفرش ایرانی هستند و عده قلیلی اگر اسمشون ایرانی باشد دلشون ایرانی نیست. این دو صف باید از هم مجزا. البته ارزش این را ندارد که بگویم این دو صف، ولی اون 29 میلیون و 900 خورده هزار نفر از اون چند هزار نفر اینها باید فاصله بگیرند. من یک خانمی اونجا شرکت کرده، دارید میبینید این عکس گذاشته، گفته همایش همبستگی برای آزادی و برابری در ایران و گفته جمهوری، دموکراسی، سکولاریسم، فدرالیسم، پولاریسم، جریان سوم، ما مردم. شما مردم، شما غلط کردی خانم مردم. این خانم از توی جریان سوم در اون همایش شرکت کرده، گفتگو کرده، ولی نام جریان سوم به صورت رسمی نمیاد، ولی قرار جریان سوم هم به اینا بپیونده. این خانم نامشون مریم آقازمانیه. مریم آقازمانی کیه؟ این خانومه که در این عکس میبینید با یکی از این افراد تروریست، کسی که حامیه وقتی حزب دموکرات کردستان، حزب دموکرات کردستان، قربونتون هم حزب تروریستی است، آمار ترور داره، در هر دادگاهی در اروپا من میتونم اینو ثابت کنم. این خانومی که میبینی خیلی خوش تیپ و خیلی خوش هیکل و اینا هست، این خانوم در کنار آقای عثمان زرقندی که به خودش کاوه آهنگری میگه در این همایش شرکت کرده. پشتم که میبینین خیلی با افتخار وایساده، پشت همون بنریه که اینجاست، جلوی این بنر وایساده این خانوم. این خانوم کیه؟ این خانوم کیه؟ این خانوم مریم آقازمانیه. دوستان گوشاشون رو وا کنن. این خانوم مریم آقازمانیه. مریم آقازمانی کیه؟ میدونم هیچ کدومتون نمیشناسید، ولی الان یه کد میدم همه بشناسید. خانوم براد، خانوم خواهر آقای مهدی آقازمانیه. مهدی آقازمانی که دیگه معرف حضور هستن، رئیس یا سردبیر تلویزیون آقای رضا دیبا به نام شبکه افق، که البته الان شبکه آقای رضا دیبا نیست، رضا دیبا کشید کنار، اینام کشیدن، ولی آقای مهدی آقازمانی با رضا دیبا اومد مطرح کرد خودشو، اومد اینجا با رضا دیبا بسیار صمیمی بود، در لس آنجلس هم داره جولان میده و کانال اندیشه کار میکرد، بعد از دل کانال اندیشه ایشون رفت با رضا دیبا سردبیر تلویزیون آقای رضا دیبا شد به نام شبکه افق. این آقای مهدی آقازمانی خیلی دم از ایران ایران میزنه. آقای مهدی آقازمانی چرا خواهرش الان در اون جلسه تجزیه طلبی شرکت میکنه؟ به خاطر که مهدی آقازمانی دوست صمیمی بزرگترین خائن به ایران و ایرانی، جز اون خائنین باسوادی که آگاهانه همچون احمد شاملوی حرام لقمه، که امیدوارم استخوانهاش آسوده نباشن در زیر خاک، در اون خاک مقدس آریایی هم دفن شده این شاعر ایران ستیز، همچون شاملو آگاهانه ایران ستیزی میکنه، کیست؟ مهدی جلالی تهرانی. مهدی جلالی تهرانی که صحبت از جریان سوم میکنه و خیانت واقعا عمیقی رو داره علیه ایران و ایران انجام میده و یک آخوندزاده هم هست، هم از طرف پدری هم مادری، خیلی جالبه، و با عربستان و اسرائیل کار میکنه، میگه آقا ما باید اصلا بریم دفاع کنیم از حزب صهیونیست، نمیگه بریم دفاع کنیم از یهودیا، میگه باید از حزب صهیونیست دفاع کنیم، کاری که خیلی از یهودیا خودشون انجام نمیدن. خود حزب صهیونیست کلی مخالف یهودی داره. آقای جلالی تهرانی به عنوان یک آخوندزاده میگه بریم از حزب صهیونیست. مقالش هم هست، مقاله آقای جلالی تهرانی تو روز آنلاین و اینا چاپ شد، رسما میگه باید از صهیونیست دفاع کنیم. خب ایشون دوست صمیمی مهدی آقازمانیه، مهدی جلالی تهرانی، مهدی آقازمانی، همم که بزنم به تخت مهدی، همم جالب عموما آخوندزاده، اینها با هم دیگه، ایشون خواهرش میره تو جریان آقای جلالی تهرانی. نه خواهر ایشون که این خانوم باشن در نشست تجزیه طلبای ایران ستیز در شهر هانوفر آلمان میره شرکت میکنه،
حمایت میکنه و میگه آقا ما داریم میپیوندیم به عنوان جریان سوم به این نشست ایران ستیزی. خب ببینید کار به کجاها میرسه، کیا هستن، داستانها چیست. بنابراین چرا ما میگیم اپوزیسیون خارج از کشور خائنن؟ چون افرادی مثل من میهن پرست که تا به امروز با روشنگریام زلزله به پا تونستیم با شما عزیزان بپا کنیم و یک روشنگری گسترده ایران نفتیم، ماها بایکوت میشیم، حتی لایک های ما رو میشمارن، میگن آقا نرید اینا رو لایک کنیم. برای ما آقای رضا دیبا و اینا افراد ترول مجازی استخدام میکنن که ما رو فحاشی کنن، اما افرادی چون مهدی آقا زمانی راست راست لس آنجلس راه میره همه هم بهش احترام میذارن، خواهرش هم اون وقت تو همچین جلساتیست. بنابراین این اپوزیسیون قابل احترام نه تنها نیست، قابل اینه که باش جلوش بیستیم و مبارزه کنیم. صدها برابر این اپوزیسیون کثیفه. اگه جمهوری اسلامی کثیف هست که در بخشای کثیفه، اپوزیسیونش صدها برابر کثیفن، اصلا نمیشه مقایسه کرد. باز یه تنمونه شرف تو خیلی از لایه های جمهوری اسلامی پیدا میکنیم. شما شرف تو اینا میبینید؟ این خانم که الان اونجا در کنار عثمان زرقندی ایران ستیز که در همایش اینا شرکت میکنن، تو اون همایش هواداران آقای عثمان زرقندی شعار میدن مرگ بر ایران به خاطر مرگ این 3-4 تا تروریست های پانکورد که اعدام کرده بودن. اینا تظاهرات میزنن جلوی سفارت ایران تو لندن، شعار مرگ بر ایران سر میدن. قبلا یه هفته ظاهر میکردن میگفتن مرگ بر جمهوری اسلامی، الان دیگه اصلا با جمهوری اسلامی اصلا علنا میگم ما با ایران مشکل داریم. خب شما خواهر آقای مهدی آقا زمانی که اینقدر دم از ایران و اینا میزنن کنار رضا دیبا اینجا نشسته، شما میبینی خواهرش اونجاست، خواهرش تو جلسه ایران ستیزی است، رضاشون هم که رضا دیبا هم که معلوم میشه تو جلسه عصمت طبرزدی و اینا با هم میشینن، رضا حسین‌پور هست، آقای جوانمردی هست، همشون هستن. بزنم به تخته هرچی فدرالیست خواهی تجزیه طلب دور هم میگن. که خانم ویکتوری آزاد هم که تو اون جلسه جلوی رضا بارها میگه حکومت آرمانی ما فدرالیسته و رضا دیبا خفه خون میگیره اعتراضی نمیکنه. اینا مسائلیست که باید زیر نظر گرفت. به هر حال این بخش برنامه رو میبندم. سپاسگزارم که توجه کردید.